رباب چی میگفت؟ هیچی. حتما یه چیزی گفته. نه نگفت. پس وقتی نمیخواست چیزی بگه چرا اومدی بود؟ فقط به هم نگاه کرد و بدون گفتن یا شنیدن حرفی دوباره رفت. شایدم دنبال واقعیت بود. خب واقعیت رو پیدا کرد؟ نمیدونم. تو هم که به چشماش نگاه میکردی، به نظرت چی شد؟ واقعیت رو تونست پیدا کنه؟ از چشماش چیزی رو نمیشه خون مادر. فکر کنم تصمیمشو گرفته. یا شایدم داشت میگرفت. اگه بخوای میتونم به آبجی ساجد همه چی رو بگم. فقط میخواستم همینو بشنوم که برام کاری میکنین یا نه. حالا که شنیدم دلم آروم گرفت مامان. دخترم به خاطر تو جونم میده. واسه تو کاری نکنم واسه کی انجام بدم؟ مامان من به خاطر آبروی شما حاضرم همه جور عشقی و فدا کنم. وقتی حرف از آبروی شما باشه من حتی جونمم فدا میکنم مامان. رباب راحتی؟ خوبه. حتما فکر میکنی باید بهت هدیه بدم. حتما میدم. اما قبلش یه شرطی دارم. حدس بزن چیه؟ من گوشی تو رو میخوام. گوشی؟ آره گوشی. من میدونم که غیر اخلاقیه ولی فقط من یه شماره میخوام. یادت شنبه پیش بهت زنگ زده بودم. تو پشت گوشی چی گفتی؟
گوشی رو قطع کن، من نمیخوام ببینم تو باهات حرف بزنم. دیگه به هم زنگ نزن. درست نمیگم؟ دقیقا همین حرفا رو گفته بودی، چون قطعا دفعه اولش نبوده و خیلی اذیتت کرده. درسته؟ این اصلا تقصیر تو نیست. فقط میخوام به روش خودم بهش بفهمونم که تو دیگه نگران نباشی. پس لطفاً گوشی تو بهم بده. روبا اصلا دوست ندارم اول زندگی با هم بحث و دعوا کنیم. من باید بهش بفهمونم که تو دیگه شوهر داری و نباید مزاحمت بشه. گوشیو بده. ممنونم. این چیه؟ چرا تمام تماساتو پاک کردی؟ باید پاکشون میکردم. چرا؟ چون من نمیخوام آدمایی که همیشه اذیتم میکنن و به یاد بیارم. خوبه. پس منم تلاش میکنم فراموش کنم. خب. اینم از هدیه‌ات. دستتو بده. जिस लाया तन रोग शकदा मुड़ ओसे वल जाना है। صبح بخیر خاله. صبح بخیر عزیزم. بیدار شدی؟ خب شاهین چی؟ شاهین واسه کاری رفت بیرون. که اینطوره؟ باشه. اومده بودم بگم مامانت تماس گرفته. اونا قراره بیا خونمون. منم اومدم بهت خبر بدم. ماشاءالله خیلی خوشگل شدی. ممنون خاله. میبینمت. باشه یه لحظه گوشی. داداش تماس داری؟ پاشو از دفتر باهات تماس گرفتم. از دفتر تماس گرفتیم، حرف بزن. الو. گوشیم سایلنت بود. قربان لطفا امروز نه، خواهش میکنم. باشه چشم، میام حتما میام. بگو ببینم خوشگله.
این وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. دیگه شورشو در آوردی. این چه وضعیتیه که داری؟ میخوای سر کارت برگردی یا نه؟ پیش رئیس شرکت خیلی ازت دفاع کردم. اینقدر به خاطر دروغ گفتم که فکرشم نمیتونی بکنی. هزار عذر و دلیل آوردم که چرا مرخصی میگیری و نمیای سر کار. حقوقتم نذاشتم کم کنن. اما دیگه تموم شد. از فردا برگرد سر کارت، یا نه همین امروز برگرد. میدونی مشتری های جدید داریم و میخوام تو باهاشون صحبت کنی. به چی فکر میکنی؟ آقا خیلی معذرت میخوام ولی نمیتونم ادامه بدم. چی داری میگی؟ حال روحی مناسب نیست. نمیتونم برگردم سر کار. پیشنهاد کاری داری؟ اگه اینجوریه به منم بگو. منم از اینجا میرم، استعفا میدم و هر دو با هم میریم اونجا، با هم دیگه کار میکنیم. قربان اینجوری نیست. اگه میبود که حتما بهتون میگفتم ولی الان واقعا شرایطشو ندارم. لطفاً استعفای منو قبول کنید، ازتون خواهش میکنم. قربان من باشه، خودت بهتر میدونی. ببخشید. यार दिला तेरी समझ न आवे, इश्क दुहाइयां बनाए, जिस लाया तन रोग शकदा मुड़ ओसे वल जाना इसकी टीस उठे है दिल में, दिल का दर्द न जाए। जिसको दर्द का सहना भाए, बैरी से दिल लगाए। तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान, मैं तेरे बिन जीना नहीं। लाजड़ा साजड़ा बेलिया, तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान, मैं तेरे बिन जीना नहीं। लाजड़ा साजड़ा बेलिया। सजना
باشه فعلا خداحافظ. خب بریم. به چی فکر میکنی؟ هیچی. نمیخواد به هم دروغ بگی. میدونم داری به چی فکر میکنی. اینکه داشتم با کی حرف میزدم مگه نه؟ تو لندن یه خاله دارم، داشتم با دخترش حرف میزدم. خیلی با هم جوره میپرسید که کی قراره برگردن. داری به چی فکر میکنی؟ بی خیال، دختر 6 سالشه. از دست تو. ولی میدونی از این شک کردنت خیلی خوشم اومد. دوستم به هم گفته بود زنایی که شوهرشونو بیش از اندازه دوست دارن همون قدرم بهش شک دارن. حالا مطمئن شدم منو خیلی دوست داری مگه نه؟ درسته؟ واسه یه سورپرایزی دارم. چه سورپرایزی؟ حدس بزن. ولی اول خونه مامان تینا میریم. باشه؟ حالا دیگه بریم که خیلی دیر شده. بیا زود باش بریم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام. علیک سلام. روزتون بخیر باشه. رباب این پسر داییته نه؟ آره. پس چرا ما رو به هم معرفی نکردی؟ تو عروسی که فرصت نشد. حتما به همون سر بزنین. تو هم بگو دیگه. تشریف بیارین. حتما. عالیه. از دیدنتون خوشحالم. منتظرتون هستیم. حتما. यार दिला तेरी समझ न आवे इश्क दुहाइयां बनाए जिस लाया तन रोग शक दा मुड़ ओसे वल जाना है इसकी टीस उठे है दिल में दिल का दर्द न जाए जिसको दर्द का सहना भाए बैरी से दिल लगाए کار خیلی خوبی کردی که اومدی پسرم. الان فهمیدم که چرا آدم از سورپرایز خوشش میاد. اما اگه از قبل بهم خبر میدادی غذای مورد علاقت رو برات درست میکردم. اگه خبر میدادم غذای خوشمزه تری گیرم میومد. ولی شما دیگه سورپرایز نمیشدین مگه نه؟ اینم حرف درستیه. و راستش غذا خیلی خوشمزه است. همشون فوق‌العاده هستن. ربا، بله. دخترم یه چیزی بخور. اشتها ندارم مامان. حداقل یه ذره بخور. از این بریانی بخور، خیلی خوشمزه است. جدی میگم. الان فهمیدم چرا رباب چیزی نمیخوره. غذای مورد علاقش اینجا نیست. الان برات درستش میکنم باشه؟ ببخشید. باز چته؟ چمه؟ تو کجایی؟ هوش و حواست کجاست؟
هیچ جا. پایین عشه رو دیدی؟ پس همینه. شاهینم باش روبرو شد. خودت میدونی که از قیافت میشه همه چی رو فهمید. و اگه شاهین همه چی رو بفهمه میدونی که چه اتفاقی ممکنه بیفته. چی میشه؟ زندگیت از هم میپاشه. تو نابود میشی، درست مثل من. لطفاً عشه رو فراموش کن. تلاشمو میکنم اما اون دوباره جلوم ظاهر شد. این رفتارم دست خودم نیست. راستش از عهدم خارج مامان. به شاهین نگاه کن عزیزم. خیلی پسر خوبیه. چقدر زود با هم خو گرفتیم. یه جوری رفتار میکنه انگار سالهاست همو میشناسیم. ببین عزیزم، لطفاً دیگه هیچ اشتباهی تو زندگیت نکن. و اگه با اومدن به این خونه عشه رو یادت میاد، پس دیگه اینجا نیا و به زندگی خودت برس. لطفاً به شاهین هیچ وقت در مورد عشر چیزی نگو. فهمیدی؟ هیچ وقت. مرد همه چی رو تحمل میکنه، اما اگه تو گذشته یه زنش یه مرد دیگه باشه، اینو نمیتونه هیچ وقت تحملش کنه. مامان بود که تماس گرفته بود. دیگه باید بریم. چقدر زود؟ راستش خونمون مهمون اومده. مامان گفت میخواد ربابو باهاشون آشنا کنه. درسته. چی شده؟ به نظرم چون حرف از رفتن زدی غمگین شده دختره. عجب. رباب اگه میخوای بمونی میتونی بمونی. من با مامان حرف میزنم. آره عزیزم، بهتره بمونی. شاهینم اینجاست. نه مامان، بعداً میام. مطمئنی؟ خداحافظ. مواظب خودت باش. خداحافظ. بریم. जब सांवल मेरे मोड़ मोहार चले, हम दिल की बाजी हार चले, फिर राह के कांटे क्या देखें, टूटे वादे क्या देखें। तू रांझा तख्त हजारे दा, जिन वक्त मिला खसारे दा, मैं सस्सी चोल सतान सही दिल हार गई सावार गई. مامان و فری به این خیال خوشن که ما با هم ازدواج میکنیم. اما اینو خوب تو گوشت فرو کن. هیچ وقت این اتفاق نمیافته. هرگز اتفاق نمیافته. تو اینجا یا تو خونه دنبالت میگشتم؟ تا کی میخوای اینجوری پیش بری عشر؟ زندگی اینجوری نمیگذره پسرم. مامان، من نمیخواستم اینجوری زندگی کنم هرگز. باشه، ولی اتفاقیه که افتاده. اما حالا باید این واقعیت رو قبول کنی یا نه؟ من کی گفتم قبول نمیکنم؟ حالا روزتو ببین. فری میگفت که از کارت هم استفاده دادی. اینجوری میخوای زندگی کنی؟ مامان، پس شما بگین چی کار کنم؟ باید چی کار کنم؟ ربابو فراموش کن. فراموش کنم؟ مامان از شما بعیده. مگه شما نمیخواستین که عروستون بشه؟ من ازش فرار میکردم، ولی شما میخواستینش. میخواستین عاشق هم دیگه باشیم، ولی الان میگین که فراموشش کنم.
نه مادر، من نمیتونم فراموشش کنم. حالا که همه درهای قلبمو به روش باز کردم چطور ممکنه اتفاق بیفته؟ نه مامان، این ممکن نیست. نمیتونم فراموش کنم. اون ازدواج کرده اشیر و الان شوهر داره. منم ازدواج کرده بودم، ولی اون فراموشم نکرد. مگه اون دوست داشتنمو ول کرده بود؟ اما اون هنوز منو دوست داره مامان. باور کنید از چشاش میخونم. در حقش بی‌انصافی شده. من این ازدواج رو قبول ندارم. وزندایی از عمد این کارو کرده، چون اون نمیخواست من رو با هم ازدواج کنه. نمیدونم چی داری میگی اشیر، من که نمیفهمم. دارم راستشو میگم مامان. یه روز همه میفهمن که در حق اون دختر چه بی‌انصافی شده و دلیلش هم زنداییه. چطوری دخترم؟ من خوبم. شما چطورین؟ خیلی دلم برات تنگ شده بود. خیر باشه. شما از کی تا حالا برام دلتنگ میشین؟ من مادرتم عزیزم. میدونم گاهی اوقات من باید زیاده روی میکنم، اما دخترم به این معنی نیست که نمیتونم دلتنگت بشم. دیروز نباید باهات اونجوری حرف میزدم. نباید میگفتم که خونه نیا. نمیدونم چرا همچین حرفی رو زدم. من فقط میخوام که زندگیت از هم نپاشه. الانم خیلی دلم برات تنگ شده. واسه همین زنگ زدم. میدونی که خیلی دوست دارم. شاهین دیگه حرفی نزد. در مورد چی؟ در مورد اشیر. نه، خدا رو شکر. فقط همینو میخواستیم بپرسین. تو چرا با این لحن حرف میزنی؟ هیچی، همینجوری. من الان کار دارم، بعدم بهتون زنگ میزنم. خیلی خوب باشه. خدا. آره داداش، من که میگم بیا خونه. آره با هم شام میخوریم و با همسرم هم آشنا میشی. آره حتما. آره باشه. داداش راستش گوش کن، بذارش، تو برو. آره باشه بعدم با هم حرف میزنیم. خوبه فعلا. رباب چای بخوریم؟ یه چیزی بپرسم، دیروز چی شده بود؟ کی؟ وقتی که با پسر دویدش روبرو شدیم. چیزی نشده بود. یه چیزی بود. نکنه شما دوتا با هم دعوا کرده بودین؟ نه اصلا. تو مطمئنی؟ ولی من چرا فکر میکنم وقتی شما دوتا همو دیدین یه جوری بیخیال ولش کن. خب اینو بگو، ماه عسل کجا بریم؟ ماه عسل؟ یه جوری تعجب کردی که انگار گفتم بریم مریخ.
نه راستش تو یه هایی پرسیدی واسه همین. خب کجا بریم بگو. هر جا خودت دوست داری. چی شده شاهین؟ چرا اینجوری نگاه میکنی؟ نمیدونم چرا فکر میکنم تو اصلا خوشحال نیستی. نه من خیلی خوشحالم. پس بگو از چی من خوشت میاد؟ تو آدم خوبی هستی. واقعا؟ اما چه شد یه چیز دیگه میگه؟ چی؟ هیچی. چایی تو بخور. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. इश्क दुहाइयां पाना जिस लाया तन रोग शकदा मुड़ ओसे वल जाना जब सावन मेरे मोर मुहार चले हम दिल की बाजी हार चले الو چطوری؟ خوبم. تو چطوری؟ نمیدونم. رباب چطوره؟ نمیدونم. راستش زویا من زنگ زدم که ازت معذرت بخوام. اون روز خیلی سر و صدا راه انداختم. نباید اون کارو میکردم. اشر خیلی کارا شد که نباید میشد ولی تو انجام دادی. اشر اون اتفاقی که نباید میافتاده افتاد. حتی تو اینم نمیتونی بگی که در آینده تکرارش نمیکنی. تو درست میگی. الانم نمیتونم کارمو توجیه کنم. اما دنیا خیلی کوچیکه. یه روزی یه جایی حتما هم دیگه رو میبینیم. ولی اینو میتونم بهت قول بدم که دیگه فرصت شکایت بهت نمیدم. مگه میخوای جایی بری؟ نه زویا. پس چرا این حرفا رو بهم میزنی؟ گفتم شاید دیگه نخوای با هم حرف بزنی. الان که حرف زدم پس بعدنم حرف میزنم. ممکنه بعدا من نتونم حرف بزنم. امشب تموم شجاعتمو جمع کردم بهت زنگ بزنم. من نباید باهات ازدواج میکردم زویا.
اگه ممکنه منو ببخش، خواهش میکنم. मैं धूप जली जो आग बना बस दर्द में डूबा राग बना मेरा कांच का सपना यूं टूटा ये गम है मुझे मेरा हो न सका मेरा हो न सका तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान मैं तेरे बिन जीना नहीं جنید، یه کاری برام انجام میدی؟ چی؟ منو تا خونه اشر میرسونی؟ همین الان؟ آره، چون یه سری از وسایلمون رو مونده، میخوام بیارمشون تا دیگه دلیلی برای روبرو شدن باقی نمونه. چرا واضح نمیگی میخوای بری اونجا و ازش گله شکایت کنی؟ نه، من همچین کاری نمی کنم. شاید حرفی بهش نزنم، ولی با چشمای پر از گلایه بهش نگاه میکنم. اینقدر که دیگه حق دارم، مگه نه؟ DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.